کدام از اینها به واسطه اون باورهایی که در ذهن ما هست نمیتواند. بنابراین ضرورت بازشناسی باور بسیار مهمه. همانطور که عرض کردم، اندیشمندان مختلف در حوزه علل عقب‌ماندگی عرض درود و سلام و احترام خدمت یکایک شما بینندگان گرامی. ایمان سلیمانی امیری هستم در روز سه‌شنبه برابر با 21 روز از ماه فروردین. هفته گذشته خب برنامه های ما در یک فرصتی که میسر نشد و مقدور نبود ارائه نشد، بنابراین سعی میکنیم داستان زندگانی علی ابن ابی طالب رو در حد اکثر 3 تا 4 جلسه جمع‌بندی کنیم و به مسائل دیگر بپردازیم. امروز 13 برنامه خواهد بود از تحلیلی بر دوران زندگانی علی ابن ابی طالب با محوریت امر سیاسی و حکومتداری. نخست اینکه چند مقدمه رو عرض کنم. ایمیل های زیادی دریافت کردیم و نشان از استقبال شما بود و خب تعاریف و تمجیدهای بسیار زیاد که از شما سپاسگزاریم. نقدهایی هم البته بود، بیشتر در حول و حوش بحث با گروه های دیگر که ما در پلتفرم های دیگر اون رو انجام دادیم. در این شبکه هم اگر از میان روحانیون یا کسانی که صاحب اندیشه یا شناخته شده هستند در فضای اندیشه شیعی، دعوت میکنیم که اگر تمایل دارند در مورد این مباحث گفتگو بکنیم. نکته دیگری که باز هم از درون ایمیل ها برای سوال یا به نوعی طرح دیدگاه ها بود، باعث شد که یک مقدمه کوتاهی رو عرض بکنم که بسیار اهمیت داره و آن این که ما پیشترها در برنامه های مختلف عرض کردیم، بد نیست این بار هم به این نکته اشاره بکنیم. وقتی ما در مورد زندگانی یک شخصیت تاریخی بحث میکنیم که مربوط به دوران کنونی یا معاصر نیست و دوران او از نظر قدمت و زمان بسیار دور از ما هست، طبیعیه که نوع نگاهی که به اون شخص میشه باید دقیق باشه. به همین دلیل من پیشترها عرض کردم 2 تفکیک رو میان حوزه اخلاق داوری و اخلاق توصیه‌ای. به چه معنا؟ به این معنا که وقتی ما میخوایم یک شخصیتی، چه دینی چه سیاسی، که مربوط به دوران گذشته هست داوری کنیم، باید او رو بر اساس معیارهای همان زمان داوری کنیم. یعنی اگر یک انسانی در مقام امام، خلیفه یا پادشاه آمده و کارهایی رو انجام داده، باید او رو در بستر خودش به قضاوت بنشینیم که آیا رفتار او پسندیده بوده یا نبوده با معیارها و ارزشهای آن زمان. و اگر ما بخوایم اون شخصیت رو بر اساس ارزشها و معیارهای امروزی بررسی بکنیم، در خطا خواهیم و از نظر معرفتی کار درستی نکردیم. به عنوان مثال عرض میکنم، شما فرض کنید در مورد مشروعیت یک پادشاه میخواید بحث بکنید. آیا این درسته که فرض بگوییم کوروش هخامنشی بر اساس دموکراسی نیامده؟ طبیعیه این داوری معیوبه. چرا؟ چون در آن زمان با این که اندیشه دموکراسی وجود داشته در یونان یا دولت شهرهای کوچک، اما غالب نبوده. بسیاری از پادشاهان یا کسانی که حاکم شدند بر سرزمین های مختلف با استفاده از شمشیر و تصرف سرزمین های دیگر قدرت گرفتند. نیازی به مشروعیت دموکراتیک نداشتند که مردم اونها رو بپذیرند. یا بگوییم کوروش یا افراد دیگر حقوق بشر رو رعایت نکردند. خب حقوق بشر یک معیاری امروزی است. طبیعیه که در اون زمان این ارزش ها و معیارها شناخته نشده بوده. بنابراین داوری ما میان یک انسانی در عصری دیگر با معیارهای کنونی یک امر خطا است. ما بگیم اخلاق داوری. یعنی وقتی علی ابن ابی طالب رو قضاوت میکنیم، باید ببینیم آیا در آن زمان هم
معیارهایی که او اجرا می کرده مناسب بوده یا نبوده بسته به شرایط آن زمان. اما یک نکته دیگری هم وجود داره و آن اخلاق توصیه ایست. یعنی چه؟ یعنی اینکه ما برویم به سراغ یک شخصیتی که مربوط به عصر ما نیست، 1000 سال قبل، 2000 سال قبل، و به دلیل علاقه‌ای که به او داریم همان ارزش‌ها رو برای امروز هم توصیه کنیم. اینجا دیگه بحث اخلاق توصیه ایست. نقد ما بر علی ابن ابی طالب یا شخصیت‌های سیاسی بر این بخش دوم متمرکزه، یعنی جایی که گروهی معتقدند باید همان گونه زیست که علی ابن ابی طالب گفت، یعنی توصیه می‌کنند نحوه تفکر و نحوه زیست یک انسانی رو در 1400 سال قبل برای مردم امروز. مشکل ما با دین بر سر چیست؟ آیا قرآن که پر است از آیات غیر اخلاقی، آیات اخلاقی، آیات غیر علمی، آیات علمی، همه چیزها در درون او هست، آیا متناسب با عصر خودش نبوده؟ چرا، متناسب با عصر خودش هم بوده. وقتی میخوایم داوری بکنیم، بله، میگیم قرآن در برابر آراء فیلسوفان اندیشه ضعیفی است، غیر اخلاقی است، اما در برابر برخی کتاب‌های دیگر یا سبک زندگی دیگر ممکنه بد هم نباشه. اما مشکل در جایی است که عده‌ای میگن که سبک زندگی انسان امروز هم باید قرآنی باشه، دینی باشه. مشکل در اینجاست. یعنی جایی که اخلاق داوری تبدیل میشه به اخلاق توصیه‌ای. مشکل ما با آخوندها، روحانیون، مراجع تقلید بر سر همین هاست. زمین دلیلی که بحث سکولار شدن مطرح میشه که دین بره در حوزه‌های شخصی، دیگه کسی به دیگران توصیه نکنه که شما هم همون جوری لباس بپوش که من میگم، یا دین من میگه، یا عقیده من میگه، یا بانوان ما باید جوری زندگی بکنن که بانو فاطمه زهرا بود. این میشه اخلاق توصیه ای. طبیعی است که وقتی وارد بحث توصیه میشین، این اشخاص رو با معیارهای امروزی با نقد کنیم، چون میخوایم ببینیم آیا توصیه ای که اونها میکنن که ما اونجوری زندگی بکنیم به نفع ما هست یا نیست، کارا هست یا نیست، مطلوب هست یا نیست. در باب مشروعیت هم همینه. یعنی دوستان عزیزی که ما داریم در طیف‌های مختلف سیاسی که میگن ما 3000 سال تاریخ پادشاهی داشتیم، خب اول باید بگن آیا اون معیارهایی که برای نسب پادشاهان و مشروعیت انتقال اون به فرزندان بوده امروز قابل توصیه کردنه، یا امروز روند دموکراسی مهمه؟ نماد جامعه، حاکم جامعه، هر کسی که هست باید از طریق انتخابات باشه، از طریق مردم باشه، نه اینکه چون من سلیمانی 500 سال قبل دارای قدرتی شدم به نوه ها و نتیجه های من برسه که شما هم بعد از پدر بزرگتون این لیاقت رو دارید. نه، زمین دلیل ما در بحث مشروعیت ها هر نوع نظام موروثی رو رد میکنیم، چون برای امروز که نمیشه اون رو توصیه کرد، اما داوری میشه کرد بله اون زمان همه این گونه بودن، اما اون سبک زندگی رو نمیشه امروز شد. بنابراین هدف ما از بحث پیرامون مسائل سیاسی علی به جایی است که حتی امروز عده‌ای اشاره میکنن که این جمهوری اسلامی حکومت علی نیست. در کجای حکومت علی ابن ابی طالب این رفتارها شده؟ ما میخوایم نشان بدیم که شده، حتی بدتر از این رژیم. حالا این رژیم به دلیل ملاحظات بین المللی و ارزش های امروزی به شکل اوریان و عیان نمیتونه اون رو اجرا بکنه. شما در حکومت علی ابن ابی طالب قصد قطع دست دارید، کشتن مرتدان رو در چاه ها دارید، به صلیب کشیدن اونها رو دارید، به دار کشیدن اونها رو دارید، سنگسار کردن ها رو دارید. امروز با ملاحظه جمهوری اسلامی سعی میکنه برخی ها رو انجام نده، برخی ها رو انجام بده. اما اگر این دوربین ها نبود، مجامع بین المللی نبودن،
این اعتراضات سراسری نبود، حکومت داعش، حکومت طالبان و گروه های دیگر نزدیکن به همون اصل اساسی اسلام. ما میخوایم این رو نشان بدیم، دلیل ما میکنیم. بنابراین روی صحبت ما بر سر اخلاق توصیه ایست. مگه نه علی ابن ابی طالب انسانش برگرد به زمان خودش، بدی هایی داشته، خوبی هایی هم داشته. ما سبک زندگی او رو وقتی میخواید به من سلیمانی تحمیل کنید، من باید وارد این زندگی بشم، ببینم سبک زندگی او چه بوده، آیا برای امروز ما معیار مناسبی است یا نیست. این نکته دو. سومین نکته ای که اهمیت داره که من بعضا هم دیدم و البته در موردش در گذشته پاسخ دادم، ببینید همه ما انسان ها به دلیل شرایط کنونی، از جمله خب رشد و توسعه کشور، بالا رفتن سطح دانش و سواد آموزی و تعلیم و تربیت، تکنولوژی، همین چیزی که شما میبینید در پلتفرم های مختلف، در اپلیکیشن های مختلف، وقتی باز میکنید با انبوهی از دانش و آگاهی و معلومات رو ببینید، یعنی دائما اخبار مختلف جهان به شما میرسه، با مردم جهان، ارزش های اونها، نوع دیدگاه های اونها آشنایی دارید و این بسیار خوبه. اما یه مشکلی هم داره که اگر اون رو دقت نکنی میتونه برای ما بسیار خطرناک باشه. مسئله بر سر اینه که این دانش و معرفتی که به ما داده میشه گاهی در درون ما تبدیل میشه به یک حقیقت، به یک یقین، به یک اصل قطعی. شما فرض کنید در یه محیطی خانوادگی نشستید و اشاره میکنید که من سرم درد میکنه، عضوی از بدنم بیمار، با اینکه کسی پزشک نیست اما هر کسی به شما یه توصیه میگه این قرص رو میل کن، زودتر بخواب، استرس رو از خودت دور بکن و انواع و اقسام این تجویزات. آیا اونها پزشکن؟ ببینیم نه، پزشک نیستن، اما یک دانشی رو از این طرف اون طرف گرفتن، یا به واسطه خواندن، مطالعه یا تجربه. دوستانی رو دیدن که همین کارو کردن، برای همین میگن آقا از این میوه مصرف بکن یا از اون دارو استفاده بکن، خوبش. با اینکه پزشک نیست. در زمینه حقوق من بارها دیدم کسانی نظراتی میدن که خیلی عجیبه. مثلا میگن آقا ما دیدیم دست و پای داماد رو مهریه کرد، حتی درستش مهریه است. میگم عزیز من مهریه باید مال باشه، دست و پای داماد رو نمیشه مهریه. اما اینها در درون جامعه به مردم داده میشه، آگاهی‌های داده میشه. به این نوع آگاهی میگیم آگاهی‌های فولک یا عوامانه. با آگاهی‌های علمی بسیار متفاوت. ممکنه بعضی از این آگاهی‌های فولک یا عوامانه درست هم باشن، کارایی هم داشته باشن، اما وقتی بگی چرا، دیگه طرف نمیتونه جواب بده. مثلا فرض کنید کسی به شما توصیه کرده که از این دارو استفاده بکنید اگه سرتون درد میکنه. شما میگید چرا؟ خب نمیدونه، میگه حسن آقا استفاده کرد خوب شد، یا من استفاده کردم خوب شد. اما سردرد اون حسن آقا با سردرد شما ممکنه عللش متفاوت باشه. این آگاهی، آگاهی علمی نیست. آگاهی علمی یعنی که شما میدید از سر شما اسکنی میگیرن، آزمایشات لازم رو انجام میدن، یک پزشک متخصص اون رو نگاه میکنه، علت بیماری رو کشف میکنه و بعد داروی مناسب و تجویز. این موضوع قائل شدیم بین آگاهی و دانش و معرفت فولک که همه ماها داریم با آگاهی تخصصی و علمی. خب چرا من این دستبندی رو انجام دادم؟ به خاطر اینکه ما در پدیده های سیاسی هم با این مواجهیم، در پدیده های اجتماعی هم با این مواجهیم. یعنی یک سری آگاهی هایی از شخصیت های تاریخی داریم عوامانه است. من بارها شده چه در محیط خانوادگی گرفته چه محیط های علمی و فضاهای اجتماعی، کسانی رو دارید از اسلام دفاع میکنن، از شیعه دفاع میکنن، از علی ابن ابی طالب دفاع میکنن،
هیچ ایرادی هم نداره. اما میگیم خب این منبع مطلبتون کجاست؟ این معرفت و آگاهیت از کجا آوردی؟ کدوم کتاب رو خواندی؟ اون وقت دیگه میبینید او از دیگران شنیده یا خودش نخوانده. و این تبدیل میشه به یک امر حقیقی. در حوزه حقوق همینه، در حوزه سیاست. شما امروز پدیده سیاسی در جامعه ما یک پدیده است که در اون همه انسان‌ها رو سیاسی کرده. شما امروز خرید ساده میرید میبینید که دچار تورم شده، جامعه گران شده، کالا نایابه، انواع و اقسام اینها. بلافاصله میرید به سراغ سطح کلان جامعه میبینید که خب این از بی سیاستی و بی تدبیری حاکمان. از اون طرف میبینید که اختلاس ها و فساد و انواع و اقسام اینها زیاد. و همه اینا بر زندگی ما تاثیر گذاشته دیگه. اینکه امروز همه دنبال اینن که قیمت دلار چقدر میشه، سیاست های دولت در حوزه آموزش و پرورش چگونه است، امر اجتماعی چگونه است، فساد و مبارزه با اختلاس و ارتشاء و کلاهبرداری ها چگونه است، به خاطر اینکه جامعه ما به دلیل مشکلات عمده سیاسی شده. در غرب کمتر وجود داره، هر دنبال کار خودشان، چون مشکلی نمیبینن به اون معنا. سوء تدبیر سیاسی به زندگیشون اثر نداره. امروز میخوام برن گوجه فرنگی بخرن 100 تومن باشه، فردا بخوام بخرن 500 تومن، تازه بعدم بگن گوجه فرنگی نیست، باید بیای سر کوچه‌مون بخری، مثل اون آقای احمدی نژاد. پس در درون یک جامعه مشکل دار مثل جامعه ما، پدیده سیاسی ارجحیت، و این پدیده سیاسی سبب بحث های سیاسی هم میشه. امروز شما داخل تاکسی بشینی، داخل مترو بشینی، تو اتوبوس ها، تو جمع خانوادگی، بحث همه سیاسی است. دو تا ایرانی وقتی به هم میرسن، بعد از یه سلام و احوال پرسی و مسائلی از این دست، شروع میکنن بحث سیاسی. و اینها بد نیست، اما خطری هم داره. و آن این که پدیده سیاسی رو هم برای ما تبدیل میکنه به یک پدیده فولک، به یک پدیده عوامانه. دانش ما نسبت به امر سیاسی بسیار ضعیف میشه، در امر اجتماعی بسیار ضعیف میشه. اینا رو عرض کردم که بگم ما در مورد جامعه امروز خودمون نیازمند یک روشمندی هستیم، حداقل برای کسانی که میخوان مطلبی ارائه کنن. مردمی که درگیر کارهای خودشون هستن جای خود، اما کارشناسی که در رسانه میشینه میخواد صحبت کنه، باید مبتنی بر اسناد، مدارک و شواهد صحبت، یعنی به سراغ اون مبانی اندیشه های درست بره. گاهی حتی ما حوصله اینا رو نداریم، میگیم آقا فلان فیلسوف که اشتباه کرده، فلان جامعه شناس که نمیفهمیده، فلان حقوقدان چی بلده، ماها بلدیم. این بنایی هست که مثلا یک مهندس معمار رو قبول نداره. یا دیدید بعضی از این پرستارا هستن، منشیان دم در هستن، از پزشک خودشون بالاتر میدونن. دکتر که چیزی بلد نیست، یا بیمارانی هستن اینجوری هستن. دکتری رو نوشته ولی بلد نیست دکتر، من نمیخورم این دارو. و این وارد جامعه ما شده و بسیار خطرناکه. اینو خواستم عرض بکنم. هدف ما از ارائه اسناد چه در حوزه سیاسی که بحث انقلاب‌ها رو مطرح کردیم، به سراغ نظریه پردازان و تئوریسین‌ها رفتیم، و چه در اینجا که از عالمان مسائل تاریخ اسلام شواهد میاریم، برای که اونا صاحب پژوهش کردن. ما در بحث انقلاب ها مطرح کردیم تئوری یا نظریه یک مجموعه است که مبتنی بر اصول و مستندات و تجربیات و شواهد و مطالعات که درصد بالایی از اعتبار رو داره. اما ما ایرانی ها میذاریم کنار. اصلا علم نزد ما ایرانی ها خیلی حقیره، با اینکه اسمشو به کار میبریم، میگیم علم رو دوست داریم، اما در رفتارمون عالمانه رفتار نمی کنیم. وقتی سلیمانی امیری میاد اینجا میشینه میخواد راجع به اسلام صحبت کنه، مگه میشه بدون 10 تا کتاب رفرنس و مدارک و شواهد صحبت بکنه؟ من میخوام راجع به حکومت علی صحبت بکنم، باید نشان بدم. وقتی میگم حکومت ترور در اون زمان وجود داشته، این ترور یعنی وحشت، چگونه بوده؟ من اسناد نیاز دارم، من که خودم در دوران علی زندگی نکردم. حتی اگر هم زندگی کرده باشم، من یک انسانم، دید محدودی دارم، باید اسناد دیگری هم مرتب. میخوام در مورد مسائل سیاسی صحبت کنم، مسائل تاریخی صحبت، طرف میاد میشینه
بدون هیچ ارجایی، بدون هیچ رفرنسی، بعد خاطرات خودشو میکنه. بنابراین اون منبری بودن که دیدید یه آخوندی اون بالا میشینه قصه میگه، شما دیدید آخوندی اون بالا بشینه 10 تا کتاب جلوش بذاره برای مردم توضیح بده، درست نیازی نیست، چون نه اون سوال میکنن نه من نیاز دارم حرفی بزنم، برای همین چیزی میگم که مردم خوششون بیاد، به تقویت ایدئولوژی من بس. خب بنابراین سعی کنیم این رسالت، وظیفه و مسئولیت رو به دوش نخبگان جامعه بیندازیم. اگر میخواید در مورد سیاست صحبت کنید، اگر میخواید در مورد حقوق صحبت کنید، اگر میخواید وارد مسائل پزشکی بشید، در هر زمینه از دادن آگاهی های فولک خودداری بکنید. متعهد باشید نسبت به اسناد، شواهد، مدارک، آراء نظریه پردازان، فیلسوفان، اندیشمندان. خب بریم سراغ داستان علی. ما در نوبت پیشین عرض کردیم زمانی که علی وارد کوفه میشه، سیاستی که او اعمال میکنه تقریبا سیاستی است که شما در حکومت‌های ترور اون رو می‌بینید. نقدی از آقای جعفریان رو خواندم، بد نیست اینجا هم دوباره اون رو بخونم، بعد کمی تبیینش بکنیم ببینیم چه تفاوتی واقعا می‌کنه با جمهوری اسلامی یا حکومت‌های از این دست. ایشون در کتاب تاریخ خلفا، بخشی که مربوط به علی ابن ابی طالب، اینگونه می‌گه: فضای کوفه در این زمان به قدری مناسب بود که کسی جرأت مخالفت و یا حتی اظهار دیدگاه مخالفی را نداشت. حالا دیدید اینهایی که آخوندهایی که میان میشینن اون بالا صحبت میکنن، که یکی از اون پایین به علی سنگ میزد، یکی نمیدونم بهش فلان میکرد، مولا هم هیچ کاری نداشت، بهشون بگید شواهد تاریخیتون رو میتونید برای ما بیارید که اینقدر به مولا علی ضربه زدن، فحاشی کردن، دشنام دادن، بعد ایشان هم با سعه صدر اونا رو پذیرفت. چند تا شاهد به ما نشان بید با ذکر مرجع. اما من سلیمانی وقتی میگم حکومت علی ابن ابی طالب حکومت وحشته، و کسانی هم که اخلاق توصیه‌ای دارن، یعنی میگن مثل علی رفتار بکن نتیجهش میشه حکومت وحشت، باید اسناد ارائه بکن که امروز هم در واقع ارائه خواهیم کرد. خب برای بسیاری از قبایل ننگ بود که کسانی از آنان موضع اعتزال داشته باشند. یعنی میگه فضا به نوی بود که کسی نمیتونست بگه آقا من نه با تو هم نه با دیگرانم، خب خودم تو زندگی سرم طولا که خودم باشی، گوشی عزلت نمیتونی بشی، باید بیای به طرف ما. اتفاقا در رژیم های ترور یکی از مهمترین ویژگی ها همینه، شما بی‌طرف نمیتونید باشید. یا با حکومتید یا با دشمن. دیکتاتوری های مدرن چیکار میکنن؟ وقتی یک جشنی رو اقامه میکنن مردم باید بیان شرکت، باید بیان در فضای عمومی خلوص خودشون نشان بدن. آقای جعفریان داره به این مسئله اشاره میکنه. اما من یک تبیینی بدم و بعد برگردم شواهد و مصادیق متعدد از حکومت ترور بیاریم. اولا حکومت ترور در چه بستری یا در چه زمینه ای احتمال وقوع داره، احتمال رشد داره؟ اولین بسترش ایدئولوژی یا اون بسته فکری است که رعب و وحشت رو ارزش گذاریم. دیدید پیامبر اسلام یک روایت معروفی از اوست، النصر بالرعب. حتی روایت های رو بخاری در کتاب خودش آورده که محترمترین کتاب بعد از قرآن در میان اهل سنتی، که به صراحت پیامبر اسلام میگه که من کسی هستم که یکی از خصائص من اینه که عرب از فاصله یک ماه، حالا این فاصله رو ممکنه تعدادش بیشتر باشه ولی به یک فاصله بسیار زیاد، از من بترسی. فاصله یک ماه یعنی یک ماه فاصله که شتر طی میکنه، حالا ببینید چند کیلومتر میشه. یعنی میگه من آدمیم که یکی از ویژگی های نبوت من اینه که مردم از من بترسن. پس وقتی در اسلام میگه النصر بالرعب، یعنی پیروزی و نصرت در وحشت ایجاد کردنه، این ارزش گذاری وحشته. خب این وقتی در درون اون ایدئولوژی به رسمیت شناخته شده باشه میشه یه ارزش مثبت.
و اون ایدئولوژی به خدمتگزارش سعی میکنه به راحتی او رو به کار بگیری. تو تساهل و تسامح و محترم دونستن وجود نداره. شما در وحشت از من به سر ببرید، از من بترسید، از خدای مسلمانان باید بترسید. مگه بارها خدا نگفته یعنی الله که از اینا نترسید، از من بترسید؟ پس ترس، ارعاب، ارهاب یک نوع پدیده است که در درون اسلام ارزش گذاری شده. دومی زمینه که وجود داره اتکا به نیروی نظامی است. هر کجا شما دیدید کسی آمد به جای اتکا بر مردم یا گروه های آزاداندیش یا متساهل به نیروی نظامی تکیه کرد، آنجا خطر ایجاد حکومت ترور برجسته است، چون نظامی ها اسلحه دارن، زور دارن، کارشون رو با اسلحه پیش میبرن، کارشون رو با زور پیش میبرن. به همین دلیله که دیکتاتورها غالبا یا لباس نظامی میپوشن یا به نظامیان بسیار تفقد و نزدیکی دارن. هم کجا دیدید شما گروهی بر روی نظامیان تکیه کرده، بدونید اون حکومت ترور خواهد، زمینه های حکومت ترور رو ایجاد خواهد. سومین مسئله ایجاد یک فضای امنیتی اطلاعاتی است. یعنی شما برید نگاه بکنید به زندگانی افراد، ببینید اینا به جاسوسان چقدر اهمیت میدن، به پرونده سازا چقدر اهمیت میدن، به کسانی که تو زندگی مردم سرک میکشن چقدر ارزش میدن، چقدر استراق سمع میکنن. البته اونا نمیان بگن ما میخوایم زندگی شما رو زیر رو بکنیم، ما میگه نه، برای حفظ امنیت این کارو میخوایم بکنیم. اما وقتی این فضا ایجاد شد، شما میترسی حتی با برادر خود حرف بزنی. چرا؟ چون میترسی برادرت بره گزارش بده. مگه خمینی بعد از پیروزی انقلابش نیامد نگفت آقا بچه ها بیان جاسوسی بکنن، خانوم ها از آقایاشون، آقایون از خانوماشون، خانواده ها از هم دیگه، بچه محل ها از هم دیگه بیان جاسوسی بکنید، بگید سلیمانی مثلا فلانه، کجا مخفی شده، اعلامیه داره یا نداره، بر علیه من داره کار میکنه یا نکنه. جبه امنیتی انتظامیه دیگه. خب این ترس ایجاد میکنه. شما دائما وقتی میخواید توی جمعی صحبت میکنید میگن حرف نزن. دیدید این تعبیر دیوار موش داره رو؟ یعنی حتی به دیوار خونه دار نمیتونید در اون چارچوب اعتماد. در جایی که دیکتاتورها سعی میکنن دستگاه های امنیتی بسازن. حالا در جمهوری اسلامی شما نگاه کنید چند تا دستگاه امنیتی وجود داره. قبلا یه رکن دو بود و ساواک بود و اینا، جمهوری اسلامی آمده انواع و اقسام اینا رو ساخت. 60 تا دستگاه اطلاعاتی امنیتی داره. در زمان موسولینی هم همین چندین دستگاه اطلاعاتی امنیتی بود. چون دیکتاتور حتی به اون دستگاه یک دونه‌شون هم اعتماد نمی‌کنن، میگن ممکن اون خطا بکنه. بنابراین بریم معادل سازی بکنیم. در کنار وزارت اطلاعات، اطلاعات سپاه بسازی، اطلاعات قوه قضاییه بسازی، اطلاعات نیروی انتظامی بسازی که اگر یکی از دست اون یکی در رفت، اون یکی به من خبر بده. حتی گاهی این کارهای استبدادی باعث میشه که حتی برای بزرگترین و نزدیکترین افرادش هم جاسوس بذارن، اونو برای من حرف نزنن، توطئه نکنن. خب زندگی علی ابن ابی طالب شما نگاه بکنید تا اینجایی که ما تعریف کردیم، در درون ایدئولوژیش ترس وجود داره، یعنی به راحتی میتونه اون رو به کار بگیره. اتکاش بر روی همون کودتاگرانی است که ما عرض کردیم، مالک اشتر و کنانت ابن بشر تجیبی و حجر ابن عدی و عمرو ابن حمق خزائی و خیلی های دیگر که حالا به مرور به اونها خواهیم رسید. علی کسی است که جاسوس هم ایجاد میکنه، جاریت ابن قدامه و ابو لیلا و مالک ابن حبیب و افراد دیگه، اینا جاسوسان علیه. نجاشی شاعر او بود، در خانهش شرب خمر میکرد، به علی خبر دادن که نجاشی خونهش این کار رو کرد، تازه ملعه عام هم نبود، فرداش رو آوار سر ضربه شلاق زد. درسته که تکنولوژی وسائل مربوط به کنترل زندگی مردم رو در دست گرفت، ولی رگه هاش شما میتونید اونجا ببینید که چگونه افراد سعی میکنن گروه های مختلفی رو به عنوان جاسوس
در مناطق مختلف بگمارند که خبر مردم رو به ما بدید. در دوران علی دو تا زندان در درون کوفه ساخته شد. یعنی اولین ساختمان به معنای زندان رو علی ساخت. یکی اسمش بود نافع، یکی بود مخیس. یکی رو تعطیل کردن به دلیل کوچیک بود و مردم ازش فرار میکردن. بعد آمد و با اون گچ و سنگ و اینها یه زندان ساخت. خب این چی نشان میده؟ در دوران قبل از علی زندان وجود نداشت. مردم رو میبردن، آنها اونایی که کار بدی کرده بودن در خانه ها نگه میداشتن، میآوردن، مجازات میکردن، میرفت. اما ایجاد زندان در کوفه در زمان علی که افرادی مثل عبدالحی کتانی و دیگران ذکر کردن برای چیه؟ چی به ما نشان میده؟ نشان میده که در اون حکومت به قدری وحشت وجود داره، افراد مختلفی ممکنه متهم شناخته بشن که باید اونها رو بیاریم زندان بزنیم. دیگر مسئله عدم مشروعیته. یعنی شما فرض کنید سلیمانی امیری یه آدمی است که مردم قبولش ندارن، گروه های بزرگ جامعه قبولش ندارن، پایه مشروعیت او برای گروه ضعیف و خاصی است، غالبا هم نظامیان. او چطور میتونه مردم رو کنترل بکنه؟ اگه او مشروعیت داشته باشه مردم میپذیرنش، دیگه نیاز به کنترل نیست، هرچی من بگم من انجام میدم. مشروعیت یعنی همین، یعنی نفوذ من بر مردم به اندازه است که نیاز به زور نداره، مردم به من اعتماد دارن، مقبول اکثریت جامعه هستم، بنابراین برنامه هم مردم قبول میکنن، به توصیه هم گوش میدن. اما اگر مقبولیت و مشروعیت من کم باشه چیکار میکنم؟ باید فضای ترور ایجاد بکنم، یعنی با یک گروه محدود آرام آرام جامعه رو در اختیار بگیرم. کاری که شما در میان اروپاییان زمان موسولینی، هیتلر و اینا دیدید، اونا گروه های اقلیت بودن، حتی دولتاشون ائتلافی بود. یعنی بنیتو موسولینی گرفته تا آدولف هیتلر، اینا اجماع نبود در موردشون. قرار هم شد نخست وزیر بشن، دولت های ائتلافی داشتن، یعنی با گروه دیگه متحد شدن. اما چون میلیشیا هم داشتن، یعنی پیرنگ مشکی های موسولینی و پیرنگ قهوه ای های هیتلری که البته اون اس آ و بعد اس اس، اینا جامعه رو در اختیار گرفت. علی ابن ابی طالب هم با همین پدیده رو بده. یعنی در درون کوفه من عرض کردم در گذشته اکثریت با اون نیست. حتی اون ابو موسی اشعری که امین مردم کوفه بود و حاضر نشد با علی کار بکنه، انقلتایی داشت، او رو برکنار میکنه و باید جو امنیتی ایجاد بکنه. تحلیلی به دست بدم که وقتی ما این اسناد رو میخونیم برای عزیزان ما عینی سازی بشه که چرا علی ابن ابی طالب دست به این کارا میزن. برای اینکه قدرتش ضعیفه، برای کنترل کوفه باید دست به اون وضعیت ارعاب ببره. شما الان به سید علی خامنه‌ای نگاه بکنید، چون تو اقلیتی میدونه مشروعیت نداره، پس باید مردم رو بترسونه که مردم ازش اطاعت کنن، وگرنه با رغبت که مردم اطاعت نمی کنن. پس حکومت های ترور به واسطه شرایط خاصی شکل می گیرن، قدرت می گیرن و به کارشون ادامه می دن. خب بریم سراغ شواهد دیگری که سعی خواهیم کرد اقامه بکنیم. یکی از اونها شخصی است به نام حنظله ابن ربیع که به حنظله کاتب معروفه. ببینیم ایشون کی بوده و علی با او چگونه رفتار میکنه. حالا وارد کوفه شده، یکی از اونها رو که به نام عربده ابن ربیعه بود در نوبت‌های گذشته خواندیم. وقتی علی میخواد حرکت کنه به طرف شام، عربده ابن ربیعه از بنی فزاره بلند شد و آقا شما دیروز ما رو بردید در بصره، برادرانمون رو کشتیم، امروز ما رو میخواد ببری شام اونجا برادرانمون رو کشیم. یعنی به سیاست جنگ افروزی علی ایراد گرفت. چه کردن با او؟ دیدید که مالک اشتر فریاد زد که بگیرید این فاسق ملعون رو. اون طرف هم از مسجد فرار کرد، امت حزب الله هم دنبالش، او رو گرفتن در بازار
مال فروشان زیر لگد خودشون رو دیگه کشتنش. به همین سادگی با یک اعتراض ساده. حالا یکی دیگر از اونها حنظلت ابن ربیعه. بخونیم ببینیم ابن عبدالحدید چه آورده. نصر گفت، منظورش نصر ابن مزاحم منقری نویسنده کتاب وقعت و صفین، هر دو هم شیعه هست، هم نصر ابن مزاحم گرایش شیعی داره، هم ابن عبدالحدید از دوستداران علی است. و علی علیه السلام به دنبال حنظله ابن ربیع معروف به حنظله کاتب که از صحابه بود فرستاد. حنظله کاتب کسی بود که یک بار نامه پیامبر اسلام رو نوشته بود و به دلیل همین نوشتن نامه به حنظله کاتب معروف شد. یعنی یه شخص صحابی بود، یعنی آدم عادی نبود که شما مثلا فکر کنید که خب حالا یه آدم عادی بوده، از صحابیان پیامبر است. به دنبالش میگه فرست و به او گفت ای حنظله، تو بر منی یا با منی؟ گفت نه با تو نه بر تو. یعنی تو این دعوایی که تو معاویه داری که نتیجهش هم مسلمان کشی است، من کاری ندارم، کنار میخوام بشینم. گفت پس چه میخواهی؟ گفت به سوی روحا رو میکنم. روحا یه منطقه شهری بود بین موسل و شام، موسل در عراق امروزی و شام. گفت آقا میخوام برم اونجا شهر روحا، برم اونجا زندگی بکنم دیگه، از این دعوای شما خسته شد. که سوراخی از سوراخ هاست، آنجا بمانم تا این امر پایان یابد. یعنی درگیری شما تموم بشه. حالا یاران علی که دیدی رسول جعفریان گفت، دیدی دیگه در این فضا هم هست، یعنی فضای رعب و وحشت جوریه که خود حاکم هم اگه کاری نکنه خانواده شما رو لو میده، میخوان درجه اخلاص خودشون رو به حکومت نشان بدن که ما اگه ناخالصی هم داریم خودمون تحویلش میدیم یا خودمون اصلا مجازاتش میکنیم. حالا یاران علی به او چه گفتن؟ به خدا سوگند اگر با این مرد، یعنی علی، خارج نشوی، یعنی برای جنگ حرکت نکنی، نمیگذاریم فلانه، یعنی داخل پرانتز مادر فرزندش، به همراه تو خارج شود و نه فرزندت. یعنی میگه اگه با این آقای علی نیای بیرون، ما اجازه نمیدیم زن و بچت با تو بیان به روحا، یعنی گروگانشون میگیریم. در جریان این قیام و جنبش نقصا خبری منتشر شد که زن و بچه علی دایی در حال رفتن بودن به یک کشور. امنیتی های رژیم جلوی هواپیما رو گرفت. جدا از این که حالا پاسپورت بعضی از این افراد رو هم گرفتن که اندکی زاویه پیدا کردن با نگاه غالب رژیم. یادم هست یکی از این افرادی که حالا البته آخوند نبود ولی در فضای کلاب‌ها صحبت میکرد که خب کجا این اسلامی است که شما اگر با یک آدمی مشکل دارید به زن و بچه او کار داشته باشید. ما همین رو روایت رو برای اون خوند. این سنت علی است، سنت یاران و شیعیان علی است. حالا شما علی رو بذار سید علی، همین یارانش رو بذار همین نیروهای سپاه و اطلاعات. اون حنظله گفت بقیم نه من با تو هم نه با معاویه، خواهم برم توی یه منطقه بشینم زندگی بکنم. خانواده ها و نزدیکان رو گفتن ببین اگه با این آقا بیرون نری برای جنگ، ما نه به زنت اجازه میدیم با تو بیاد نه فرزند، یه گروگان میکنه. و اگر چنین خواهی قطعا تو را خواهیم کشت. تعدیشم کردم به طور هم میکشیم. گفت مرا مهلتی دهید تا فکر کنم. حالا اون بدبختی دن زن و بچهش هم دارن گروگان میگیرن و خودش هم ممکنه بکشن، که یه فرصتی بدید من فکر. و داخل منزل شد و دربش را قفل کرد تا چون شب شد به سوی معاویه گریخت. ولی این دو، یعنی منظورش حنظله و ابن معتمه که هر دوشون تهدید شده بودن،
به همراه معاویه نجنگیدم و از هر دو طرف کناره گرفتم. گفتن آقا ما فرار کنیم، فقط شب بزنیم بریم. علی علیه السلام فرمان خراب کردن خانه حنظله را داد، یعنی رفت و خانه این آقا را خراب کرد. پس خراب شد آن را سرشناسان شبس ابن ربعی و بکر ابن تمی خراب کردن، جلد سوم صفحه 172 و 173 که این رو ابن ابوالحدید آورد. ببینیم نصر ابن مزاحم که ابن ابوالحدید از اون نقل کرده چه میگه. اندکی بعد علی به دنبال حنظله ابن ربی معروف به حنظله کاتب که از اصحاب پیامبر اکرم بود فرستاد. به او گفت ای حنظله، آیا بر ضد منی یا با منی؟ گفت نه بر ضد تو هم و نه با تو هستم. گفت پس چه میخواهی؟ گفت خواهم که مرا به روحا بفرستند، زیرا خود فرجی باشد در آنجا درنگ میکنم تا این جریان سپری شود. پس نیکان، ببینید مورخ چون شیعه هست، میگه وقتی حنظله این حرف رو زد، آدمایی که گفتن که ما زن و بچه تو میگیریم اینا نیکان هستن. یعنی ارزش گذاری رو شما دقت بکنید، کسی که دست به زن و بچه مردم میبره از نظر اینا نیکن، میخواد به مخاطب خودش الگو بده که بی تفاوت نیستن. اگه یکی اومد گفت آقا علی نه من با تو هم نه بر علیه تو هم، نیک کسیه که تهدید بکنه. بنی عمرو بن تمیم که با وابستگان او بودن از این گفتار وی سخت خشمگین شدن و او به دیشان گفت به خدا سوگند که شما نمیتوانید در دینم مرا بفریبید، رهایم کنید که من از شما داناترم. گفتند به خدا سوگند اگر همراه این بزرگ مرد یعنی علی و با ما نیایی، نمیگذاریم فلان زن و فرزندش با تو بیایند و اگر خلاف این اراده کنی تو را میکشیم. بعد بگه خب فرار کردم. چون حنظله گریخ علی فرمان داد تا خانهش را ویران کنند، یعنی یه آدم بی طرف رو هم دستور داد بده خونش رو خراب کنی چون با من نیومد. و سالار تمیم بکر ابن تمیم و شبس ابن ربعی ویرانش کردن. خب داستان شعرش هم میاره که بسیار گسترده است. خب این یه نمونه، یعنی شخصی که شما نگاه میکنید به عنوان حنظله ابن ربعی درگیر مسئله ترور یا اون جو وحشت کوفه است. مورد دیگر جریر ابن عبدالله است. داستانش رو من فقط خلاصه عرض بکنم و بعد برگردم به سندی که برای جریر داریم. علی زمانی که وارد کوفه شد، پیام رسانی به نام جریر ابن عبدالله بجلی رو میفرسته که شما برو به طرف معاویه. ایشون میره و سعی میکنه با معاویه گفتگو بکنه که از این دست جنگ ها بردارید، به سراغ نزاع نباشید و بیایید و صلح بکنید. معاویه پاسخ نمیده و جریر رو حدوداً 4 ماه معطل نگه میداره. در کوفه مالک اشتر، یعنی همون کسی که دیدید دیگه اوصافش رو تو این فضا در ایجاد جو ترور وحشت و اینها چقدر نقش داشت و اون توطئه پشت پرده در جمل، دائم به علی فشار میاره که بابا این جریر آدمی نیستش که مناسب باشه. رفته با معاویه داره صلح میکنه، گفتگو میکنه تا یک مفری پیدا بکنه، چون میدونستید اگر صلح میشد همین مالک اشتر و نزدیکان او متهم بودن، کما که در داستان جنگ جمل خواندیم این رو. بنابراین دائما در حال تحریک علی بود، مبنی بر این که یا جریر رو بخوان منو بفرست یا اینکه حمله کنیم به طرف معاویه و دیگه اینقدر معطل نکنیم. در نهایت علی در یک نامه به جریر میگه یا بیعت معاویه رو بگیر یا برگرد. جریر بن عبدالله برمیگرد. زمانی که برمیگرده بین او و مالک اشتر نزاع میشه، چون مالک میدونست او دنبال فیصله دادن جریانه و این فیصله دادن جریان به ضرر مالک اشتر و نزدیکان اوست که اون جنگ افروزی رو بر علیه عثمان داشتن. بین مالک اشتر و جریر یا جریر فرق نمی کنه، دستان از نوشتاری و نگارشی، بگو مگو رفت.
جریر ابن عبدالله رها میکنه فضای کوفه رو، میگه آقا من دیگه از این دعواهایی که شما با هم دارید و دوبار جنگ افروزی هستی کنار میکشم، میرم جای دیگه. حالا علی با او چه میکنه؟ همین مسئله رو نصر ابن مزاحم انقری آورد. علی به خانه جریر تاخت و پاره ای از آن را ویران کرد و مجلس او را بسوزانید، یعنی رفت خونه شو آتیش زد. کسی که آمد بدی دوروبر علی همین کودتاچیان و اینا هستن که نمیخوان صلح بشه، میخوان جنگ بشه. و بعد علی او رو متهم کرده که تو کاهلی کردی. حالا این آقا رفته، علی به خانه او هم رحم نمی کنه. یعنی شما اگر میبینید جمهوری اسلامی اموال رو مصادره میکنه، برای اینی که مصادره اموال مردم به نفعش تا آتیش زدنش. شما دیدید چند وقت قبل، چون یکی از دوستان تو این ایمیل ها نوشته بود یکی از کارهایی که شما انجام میدید و خیلی خوبه تطبیق حکومت علی با حکومت سید علی است. یعنی یک پلی میان کوفه سالهای 36-37 با امروز ایران. چون من عرض کردم شما هر کاری که رژیم انجام میده به ما بگید، ما نمونه علوی نبوی و قرآنیشو خدمت شما عرضه بکنیم با اسناد خودشون. البته زمانی که آقای علی کریمی آمد و بر علیه رژیم یه حرفایی زد، شروع کردن مصادره کردن اموالشون. یه دی میگن بابا چی کار دارید مثلا به اموالشون؟ نمونه ها اینجاست. یعنی اینها اگر اموال این افراد آتش هم بزنند باز کار علوی انجام دادن، اما صلاحشون در این که کارخونه های مردم رو بگیرین. به حال درآمد خودمون میشه دیگه، میریم به آقای صدیقی، میریم به اون امام جمعه. دیگران زحمت کشیدن، چیزی ساختن، کارخونه ای انبالی رو ایجاد کردن، ما میگیریم مصادره میکنیم. برای اینکه یک حالت خوبی هم داشته باشه اسمش میذاریم بنیاد مستضعفان. مال مردم رو بگیریم بذاریم تو بنیاد مستضعفان، مسئولش کیه؟ خودمون. بیاد میدیم به افراد دوربر خودمون، از نظامیان گرفته گروه های دیگه گرفته. همین وضعیت در گذشته هم بود. اونا هم اموال مردم رو میگرفت. رضا شاه از 44000 فقره سند فقط از آبادیا گرفته بود، بعدا پسر گرامیشون رو تبدیل کرده بنیاد پهلوی. یعنی مشکل یکی دوتا نیست، یک نامی ساخته میشه بنیاد پهلوی، بعد تبدیل میشه بنیاد مستضعفان، بنیاد علوی، هر چیزی که بگی نام یه امامی هم روش میذاره. اما مال مردم، زحمت کشیده های مردم، یکی میره زمین های مردم رو غصب میکنه، یکی کارخونه های مردم رو غصب میکنه، هر چیزی که براشون خوبه دیگه. چرا؟ چون با ما نیستن، مخالف ما. مگه آقای علی کریمی اصلاحی دستش بود؟ با شما مخالف. ما تحمل نمی کنیم اموال شما بگیریم. آقای علی دایی با ما نیست، اما زن و بچهش رو میتونیم بگیریم که تحت فشار بذاریم. شما به درون جمهوری اسلامی نگاه بکنید چقدر به زن و بچه های مردم فشارهای سیاسی آوردن. پدری حالا سیاسی بوده، یه گرایش حالا دینی داشته یا هر چیزی، بهایی بوده، یهودی بوده، چه بر سر زن و بچه هاشون آوردن. چقدر از اینها رو از دانشگاه اخراج کردن اون انقلاب فرهنگی. کسیشون فیلسوف مآب هم هست، های عبدالکریم سروش و صادق زیبا کلام ها و خیلی های دیگر که دون انقلاب فرهنگی و اینا بودن. چون با ما نیستن، اینا چپی هن، اونا مجاهدن، اونا راستی هن، اونا بالایی هن، اینا پایینی هن، اینا دل در گروه غرب دارن. احمد خمینی کتاب 25 سال در ایران چه گذشت، اون زمان که ما تو ایران بودیم نزدیک 10-11 جلدش آمده بود. در یکی از این مجلداتش میگفت ما رفتیم خدمت امام، گفتیم آقا اینا یه سری دانشجوهایی هستن که نزدیک درسشون تموم شه،
اجازه بدید درس رو تموم شه. گفت نه خیر، باید برم بیرون. یعنی فاقد شخصیت حقوقی میشی در درون رژیم های ترور. چه علویش چه جمهوری اسلامیش، با ولی فقیه نباشی اموال شما رو میتونن مصادره بکنن، زن و بچه شما رو بگیرن، تهدیدتون بکنن، خانه‌تون هم آتش بزنن، همین جوری که شما دارید میدید. خب ادامه بدیم. خانه جلیل بیچاره را چه کرده؟ بوزرعت ابن عمر پیش آمد و گفت خدا حالت را نیکو بدارد. داره به علی میگه در این ناحیه جز جریر دیگران نیز زمین باشه. میگه آقا اینجایی که تو این همه رو داری آتیش میزنی فقط که ما رو جریر نیست، بابا ما هم هستیم، آتش زدن تو به ما هم داره خسارت وارد میکنه. پس علی از آنجا به خانه سویر ابن عامر تاخت و آن را بسوزانید و ویران کرد. یعنی علاوه بر خانه جریر، سویر ابن عامر هم خونش توسط علی ابن ابی طالب خراب شد، آتش گرفت. خب شما به من پاسخ بدید، آیا جریر شمشیر بر علی برداشت؟ آیا حنظلت ابن ربی شمشیر برداشت؟ حالا بعد ادامه داره ها، یعنی چند مورد دیگر هم خواهیم خواند تا نشان بدیم وقتی صحبت از حکومت ترور میکنیم در اون حکومت اصلا مهم نیست شما شمشیر به دست گرفته باشید، مخالف سیاست های رژیم هم باشی بر سر شما خواهد. خب اینو نسخ در صفحه 92 آورده. آیه رسول جعفریان هم به این مسئله اشاره میکنه که اینم به عنوان آخرین نکته بهش بپردازیم. خب جریر کوفه را به قصد قرقیسیا ترک کرد در حالی که عده زیادی از بجیله همراهش رفتند. امام پس از رفتن او خانه او و سویمر ابن عامر را که به وی ملحق شده بود به آتش کشید. اینو داره یه آخوندی میگه که در دانشگاه های ایران داره درس تاریخ اسلام میده در صفحه 279 خوشاوره. پس بحث ما بحث عداوت و کینه نیست، بحث ما اینه که حکومت علی رو برای امروز توصیه نکنیم، یا به جمهوری اسلامی نگید مثل علی باش. نه، هر دو اینها یه آبشخور رو دارن. ما در آینده وارد جزئیات بیشتری خواهیم شد، نگاهی به قبایلی میاندازیم که با تهدید علی کوفه رو ترک کردن، نه فقط اشخاص، قبایل. و این بحث رو ادامه خواهیم داد تا تبیینی بشه برای حکومت ترور و حکومت وحشت. سپاسگزارم از تلویزیون پارس و جناب شهرتی عزیز. تا برنامه دیگر که در خدمت شما باشم، سلامت و شاد باشید. هیچ کدام از اینها به واسطه اون باورهایی که در ذهن ما هست نمیتواند، بنابراین ضرورت بازشناسی باور بسیار مهمه. همانطور که عرض کردم اندیشمندان مختلف در حوزه علل اول